ای ایران ایران، دور از دامان پاک از دست دگران بدگوهران، ای عشق سوزان، ای شیرین ترین رویای من، تو بمان در دل و جان. ای ایران ایران، گلزار سبز دور از تاراج خزان جور زمان، ای مهر رخشان، ای روشنگر دنیای من، به جهان تو بمان در روح و جان من، میمانی ای وطن به زیر پاف تدان دلی که بهر تو نلرزد. شرح این عاشقی ننشیند در سخن که بهر عشق والای تو همه جهان نیرزد. درودی برتر، درودی در روز 17 فروردین ماه و 6 ماه آپریل یا آفریل 2017. امروز 17 فروردین ماه، دو روز مونده به فرودک 3755 از آیین زرتشتی از هنگامی که گشتاسپ دین آورد، 2726 مادی ایرانی، 2576 پادشاهی، 1396 کوچی اسلامی و 1386 یزدگردی. امیدوارم شاد و تندرست باشید و روزگار رو به شادی و خوشی سپری کنید. شادکامی و بهزیوی همراهتون باشه. پس از دو روز ما فرودک رو داریم. فرودک جشن فروهره هاست در 19 فروردین ماه هر سال. میدونید که فروهر یا فروهر یا فروشی یا فرورتی یک نیرویی که در باور ایرانی یک گوهر است در انسان، که این گوهر همواره به سوی رسایی میره. هرچه انسان کار نیک بکنه، اندیشه نیک داشته باشه، از دروغ به دور باشه، این نیروی پیش رونده است و به بالا میره. هیچ سخن از این هم نیست که شما چه رختی تنتون هست، رخت نظامیه، رخت موبدیه، رخت آموزگاریه، رخت کارگریه، رخت کارمندیه، این در همگان هست و نیروی پیشرونده است و گوهری ویژه است. خب در این روز میدونید که باور داریم که فروهرها باید ارج گذاری بشوند و ما هم برنامه امروز رو ارج گذاری میکنیم، ویژه کارش میکنیم، پیشکشش میکنیم به فروهر کسانی که در راه میهن جان باختند، از سورنا و آریا برزن گرفته و بابک خرمدین و رادمان ماهک یا یعقوب لیث صفار، مازیار قارن، تا بیاد در مشروطه و شهریور 20 آنهایی که در مرز صفر جلفا هست و امیدوارم به دیدن آرامگاهشون بریم در 19 فروردین، تنها در شهریور نریم، و بیاد بره به 57 که ارتشیان دلاور ما را از میان بردند، مانند سپهبد رحیمی، مانند ارتشبد رحیمی خسروداد و کسان دیگه، نشاط و هم پایگان بزرگوار آنها، و پس از آنها هم که جنگ های یا جنگ دامنه دار راه انداخته شده از سوی آقای خمینی و آقای صدام و خواست بیگانگان برای از میان بردن ایران که نتوانستن این کار رو بکنن. برای آغاز کار نگاه میکنی به یک رژه زیبای ارتش پادشاهی ایران و سپس دنبال میکنیم سخن رو. نام جاوید وطن، صبح امید وطن، جلوه کن در آسمان،
همچو مهر جاودان. وطن ای هستی من، شور و سرمستی من، جلوه کن در آسمان همچو مهر جاودان. بچنو سوز سخنم که هم آواز تو منم، همیه جان و تنم، وطنم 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 وطنم. بچنو سوز سخنم که نواگر این چمنم، همیه جان و تنم، وطنم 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 وطنم. همه با یک نام و نشان، به تفاوت هر رنگ و زبان. همه با یک نام و نشان، به تفاوت هر رنگ و زبان. همه شاد و خوش و نغمه زنان، ز سلامت ایران جوان، ز سلامت ایران جوان، ز سلامت ایران جوان. من به نام فرماندهی این شاهنشاهی جاودان با تاریخ ایران پیمان می‌بندم که این حماسه زرین ایران نو تا پیروزی کامل ادامه خواهد یافت و هیچ نیروی در جهان یارای برابری با پیوند فولادین شاه و ملت را نخواهد داشت. دیگر شبیخونی ناب هنگام ما را غافلگیر نخواهد کرد، زیرا که ملت ایران و نیروهای مسلح آن که از ملت برخواستند و قدرت لایزال ملی نیرو می گیرند، برای پاسداری سرزمین مقدس خیش روز و شب بیدارند. دیگر بیگانه و بیگانه پرست را امکان رخنه در بنای استوار حاکمیت ملی ما نخواهد بود. نام جاوید وطن، صبح امید وطن، جلوه کن در آسمان همچو مهر جاودان. وطن ای هستی من، شور و سرمستی من، جلوه کن در آسمان همچو مهر جاودان. بشنو سوز سخنم که نواگر این چمنم، همیه جان و تنم، وطنم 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 وطنم. همه با یک نام و نشان، به تفاوت هر رنگ و زبان. همه با یک نام و نشان، به تفاوت هر رنگ و زبان. همه شاد و خوش و نغمه زنان، ز سلامت ایران جوان، ز سلامت ایران جوان، ز سلامت ایران جوان. بشنو سوز سخنم که نواگر این چمنم، همه جان و تنم، وطنم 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 وطنم. برپای فرهنگ ایرانی ما همراه با پیشرفت و پیشروندگی فرشگرد داریم. گرد همون گردشه، فرش هم همونه که در انگلیسی امروز هم به کار میده، از زبانهایی، از واژه‌هایی که در زبان هندو ایرانی یا ایرانی کهن، هندو ایرانی کهن اومده، به اروپا هم آمده، یعنی نو کردن جهان، تازه کردن جهان. تازه کردن جهان در فرهنگ ایرانی با میهن پرستی همراهه، بدین گونه که شما نیکی های مردمان میهن و آنچه که در کشور رو پاس میداری، چه زیست بومش باشه، چه تاریخ خوشش باشه و چه اون نگاه ارزندش به هر کسی با هر پیشینه تباری و نژادی، رنگ پوستی و زبانش. در این فرهنگ ایرانی زن و مرد نداره و در فرشگرد همروزه باید نوتر باشه و رای داد و خرد و به ویژه گزینش که همراه با رایه به خوبی به کار بره. یعنی اگر شما میدید رأی میدید، ببینید چه کاری دارید میکنید. یک زمانی برای نمونه در سال 57 کسانی آمدن رأی دادن و کشور رو بدین گونه از اون پایه بدین جا رسوندن. اینک شما میخواید برید چه بکنید؟ آیا همون صلاح دیدار رو میخواید به کار ببرید یا نه؟ اینها ارزش هایی که در فرهنگ ایرانی همواره برای ما به نمایش در میاد و در این زمینه فرشگردی همواره یک پایه های از پیش بوده که این پایبندی بر راستی است و اینکه استواری انسان بر روی زمین و تواناییشه. انسان یک هستی توانایی داره، هستی که میتونه کار بکنه در کار جهان، همیار و همکار اهورامزداست، دانش برتر، هستی بخشه. خود انسان هستی بخشه، همچنان که فرزند میزاد و هستی بخشی میکنه، همچنان که درخت میکاره و
هستی بخشی میکنه. برای اینکه من یکی دو تا مورد رو یادآور بشم از برنامه هفته گذشته که درباره اشو زرتوش گفته شد، یک چند دقیقه رو براتون نمایش میدم برای یادآوری و سخن رو پی میگیریم درباره بزرگانی که در راه میهن جان از کف دادند. ارنست رنان میگه، این همه اینها رو از این کتابی که پژوهش و یادآوری خود من هست و اگر بخواید از راه فیسبوک یا ایمیل شاهنامه و ایران از خود من میتونید فراهم کنید و به ویژه در همین تلویزیون هم هست میتونید از اونها درخواست بکنید. آقای باقری کمتر درباره کتابهای دیگر من گفتگو کردن، بیشتر درباره کتابهای آموزشی گفتگو میکنن. ارنست رنان میگه آیین زرتشتی در برابر شمشیر عرب شکست خورد و نه در برابر اسلام. ارنست رنان آیین زرتشتی در برابر شمشیر عرب شکست خورد و نه در برابر اسلام. پس آنچه که فر و فرهنگ ماست پیروز بوده، شکست نخورده یا ماندگار بوده، امروز پیروزه. یعنی ما در زمینه‌های گوناگون باختیم، در زمینه فرهنگی بردیم. می‌بینیم که هیچگاه مانند امروز پاسداری نمیشه از پارسه، پاسداری نمیشه از فردوسی، پاسداری نمیشه از زبان پارسی. ببینیم کنت دوبینگو چی میگه. میگه هرچند خدای بیبل قطعا خدای بزرگی است، ولی ملت کوچک است. در آیین زرتشت این گونه نیست. میگه زرتشت سراسر گیتی را میدان نبرد روشنایی، زندگی، راستی، آبادانی و تندرستی از یک سو و تاریکی، مرگ، دروغ، ویرانی و بیماری از دیگر سو می شمارد. و در اندیشی او تا هنگامی که این نبرد با پیروزی نهایی اهورامزدا بر اهریمن به پایان نرسیده است، همه آدمیان سهیمند و وظیفه دارند که آگاهانه در جبهه خیر علیه شر اهورامزدا را یاری دهند. ببینید، دیدیم که ارنست رنان چی میگه، کنت دوبینگو میگه و کسان دیگه. انسان در ساختار جهان پاش رو زمینه و همکاره و همیاره. در کتابی که من کار کردم برای کودکان از روی شاهنامه این رو به خوبی براشون باز کردم که دوستان کوچک سنی من بدانید که فرهنگ ایرانی بر شما و بر همه انسان ها ارزش میگذاره. چه زرتشتی هستید، چه بهایی هستید، چه مسلمان هستید، چه مسلمان شیعه هستید، چه سنی هستید، چه آشوری هستید، چه عرب هستید، هر که هستید، چه ترکمن هستید، چه مغول هستید، ارزش برای شما داره تا هنگامی که شما بر پای راستی پیش می روید. برای همونه که میگه اشموهو و هیشتم هستی، اوشتا هستی، اوشتا احمایی، هیت اشایی و هیشتایی اشم، راستی نیکیست، خرسندیست. خرسندی برای آنکه راستی را برای بهترین راستی میخواهد. این برگردان دکتر جعفریه. بر کسی پیشوده نیست که در هر کشوری هم کسانی هستند که جان میبازند در راه راستی برای همه جهان و راستی در میهن و پاسداری از خاک میهن، هم کسانی هستند که خیانتکارند و خیانت پیشگیشون در درازای زمان میمونه. یکی از اونا سلمان پارسیه برای نمونه، یکی از اونا ابراهیم یزدیه. اینها کسانی هستند که نمونه فراوار دارن، فردوسته و امثالان. کسانی هستند که وابستگان حزب‌های گوناگونن که برای اون رسیدن به اون آمالشون هدف وسیلهشون رو توجیه کنه و کارهایی میکنه، که اینها هم دستشاندگان بیگانه یا نادانهایی هستند که بدبیارن در دهه 40 و 50 از این نمونه ها ما زیاد داشتیم. خب دشمن بیکار نمی نشینه. هنگامی که یک کشوری داره به خودش میاد، در اندیشی اینه که اون رو نگذاره، نگه داره یا زیر دست خودش نگه داره. اگر شما به دوره مشروطیت نگاه کنید، دوره مشروطه، خب کشورهایی که اثر میگذاشتن بیشتر روس و انگلیس بودن که میگفتن روسوفیل، انگلوفیل. اون فیل یعنی دوستدار، دوستدار، و در فیلسوف هم که میدونید سوف دانش، فیلسوف دوستدار دانش است.
در اون هنگام هنوز امریکایی نمونده ایمده، جهان نوین صنعتی درست نشده به این گونه که امروز هست، پایه های ریخته شده، به این گونه پیشرفت نشده، نفت این همه اثرگذار نشده، سرمایه‌دارای نفتی دستشون به هر کجا دراز نشده و یکم آرامتر کشور خب پیشرفت میکنه، میاد میرسه به رضا شاه بزرگ و رضا شاه بزرگ از هیچ ارتشی میسازه، مردمانی که گزمه هاشون رو باید بهشون پول میدادن، حق حساب میگرفتن، راستش اینجوری میگفتن، رشوه میگرفتن، میاد ارتش نوینی درست میکنه که یک فیلمشو من براتون نشون میدم که چگونه این کشور رو دگرگون میکنه از کشوری که با خر و اسب و شتر بودن و هیچی نداشتن و گزمه هاشون از مردم باج میگرفتن. اون فیلم من تو همین برنامه به شما نشان میدهم. خب سپس میاد پیشرفت میکنه تا میرسه به دوران محمد رضا شاه و ارتش ایران پیشرفت فراوانی میکنه. خب این ارتش داره آموزش هایی میبینه، بعد همراه با آموزش های نظامی آموزش هایی از گذشته هم میده، از تاکتیک های سورنا براشون میگن. میدونه که سورنا که از سردارانی بود که در دوره تازه هم از دوره ساسانیانی که اینا اومدن که در دوره تازه هم از روش های این سردار جوان 30 چند ساله بهره گیری کردن. در این ارتش آموزش داده میشد که چه باید بکنن و چه نکنن و کارشون پاسداری از میهن بود. اینها رو میبینیم که هنگامی که همین دهه 50 و 40 و 50 ها آمدند و یا عامل بیگانه بودند، که بیشتر باور بر این است که این آقای یزدی عامل بیگانه بوده است، میان و ببینید چه برخوردهایی میکنن. در خور شأن اونا برخورد نمیکنن، در خور شأن کشور برخورد نمیکنن و کشور رو به این روز و روزگار میندازه. برای همینی که ما میایم و پاسداری میکنیم. مثلا امیدوارم روز 19 فروردین هر کسی در هر کجا که هست به دیدار آنهایی که در سال 57 کشته شدن برون. خب سربازانی که در جنگ ایران عراق هست حتما ببینین و همه میرن، اینو این چیزی نیست. دهه 57 سپهبد رحیمی، مهدی رحیمی، سرلشکر رضا ناجی، سرلشکر خسروداد و همه اینهای دیگه، سرلشکر نشاط و دیگران دیگه، سرلشکر بدرهی، کسان زیادی عاملی تهرانی و اینها بود. داریم امروز درباره ارتشیان گفتگو میکنیم. اینک ببینید تیمسار رحیمی سرباز و سردار پایبند به اون راستگویی و راستکرداری میاد و به دست ابراهیم یزدی چگونه باش برخورد میکنه، کسی که از دانش فرهنگی برخوردار نیست و در روزنامه های اون زمان میاد بگه ما آمدیم که فرهنگ 2500 استبداد 2500 ساله را از میان برداریم. همین آقا که امروز سخن از آزادی خواهی میزنه و هنگامی که میرن ازش بپرسن چی کار کردی میگه یادم نمیاد. گوش بدیم، من این سخنان رو برای میدونید نفرت افکنی نمیگم، برای اینکه شاید انسان، شاید کسانی ببخشند یک چیزهایی رو، با این روی فراموش نمیکنن. اینطور آدمها رو نباید فراموش کرد. نمونش همینه که در نروژ در جنگ جهانی دوم یک کسی بوده که این خیانت بکنه کشور، نام این رو هیچ کس بر فرزندش نمیگذاره. ببینید نزدیک 60-70 ساله اون نام رخت بربسته از کشور نروژ. نگاه میکنیم برخورد ناپسند با سربازی استوارو که بیگمان یک سیاهی از نام اینها رو داده بودن که اینها رو بکشید. اونهایی که آوردن اینها رو روی کار، اینا که نمیدونستن بهشون گفتن، و دو تا افسر خائن دیگه هم بودن که همراه با اینا بودن. شاید اشتباه بکنم، شاید نکنم، گویا آذربرزین بود اگه اشتباه نکنم و یکی توکلی نامی بود، اگر اشتباه میکنم پوزش خواهم خواست، ولی به هر روی این دو تن بودن که محاکمات اینا رو از همقطارای اینا بردوش داشتن. نگاه بکنیم محاکمه تیمسار رحیمی رو، سپهبد رحیمی رو. تیمسار رحیمی، ملت ایران شاه رو ملت ایران شاه رو مصفر تمام جنایات گذشته میدونه، آیا شما هنوز به او وفادارید؟ من قسمی خوردم در شروع زندگی خدمتی و چون قسم خوردم تا وقتی که پادشاه مملکت هستم من وفادارم.
بله شما بفرمایید. در زمان فرماندار نظامی تیمسار اویسی بیشتر در تهران کشتار و مجروح به پا گذاشت یا در زمان شما؟ اصلا که من خدا میدونه نسبتش رو نمیدونم، نسبتش رو نمیدونم و ترسم یه وقتی چیزی بگم پیس کرده باشم، بسیار خدا نکرده برخلاف اصول و برخلاف واقعیت مطلبی رو گفته باشم، ولی اون چیزی که مسلمه نیت به کشتن مطلقا هیچ وقت نبوده و حتی ما من به سهم خودم و تیمسار اویسی هم به سهم خودش تا آنجایی که من به خاطر دارم همیشه علاقه من بودیم که کشت و کشتاری نشه و حتی همیشه تأکید میکردیم که خون از دماغ کسی نیاد، یعنی تا این حد راضی به خواستون. تا چند زمان موفق بودیم تیمسار؟ تلاش میکردیم که هر چقدر که ممکنه توفیق اون بیشتر باشه که کشت و کشتار نشه. این احتمال است که شما امشب رو هم در اینجا به سر بزنید. تکلیف افراد فرماندار نظامی تهران چی هست؟ کی به اونا الان دستور میده؟ اونا امشب رو باید به چه صورت با مردم سر کنند؟ اینا یه برنامه دارن، یه مقرراتی دارن، مقرراتشون اجرا میکنن دیگه. شما توصیه اونا دارید که چیکار بکنن امشب؟ وظایف وجدانی و وظایف خداییشون رو باید انجام بدن. یعنی که بازم اگر مردم نشنیدن هیچ وقت ما علاقمند نیستیم که کسی کشته بشه و این رو هر وقتی که من به افرادم باشم میگم. آیا شما اونها رو به شاه رو به همین صفت الان میشناسید یا نمیشناسید؟ اصلا که شاهنشاه برای ما فرمانده هستن، من نظامی هم، شما اطلاع داری که، و ایشون هم برای ما فرمانده هستن و امور سیاسی و امور فرماندهی رو ما به همدیگه قاطی نمی کنیم. از آنجایی که من تو اشاره کردم و ایشون تقریبا سعی کردن که عرض منو برگردونن، ما در زندگی خودمون یه قسمی خوردیم به شاهنشاهی وفادار باشیم و تا وقتی که شاهنشاه پادشاه مملکت ما و فرمانده ما باشه این وفاداری ما باهاش داریم. این سپهبد وفادار، این سرباز وفادار، این سرباز میهندور، من دوست، سپهبد مهدی رحیمی که ریاست فدراسیون کشتی ایران رو داشت، پهلوان، بسیار پهلوان خوی بود. این مرد در 1300 دیده به جهان گشود و پا به جهان گذاشت و با کوشش رسید به درجه سپهبدی. و اینهایی که میگن کشتارهای 57، آقای باقی عمادالدین باقی کتاب چاپ کرد که چقدر ما دروغ گفتیم. آقای اکبر، میدونید که بهش گفتن اکبر پونس، گفتش که ما به دروغ میگفتیم کشت، به دروغ میگفتیم چون این کرد. آقای پرویز صیاد فیلم درست کرد که سینما رکس و اینها آتش زدن و گفتن اونها با رژیم پادشاه این کار کرد و اینها همه کلک ها و فریب ها و دسیس هایی بود که ما رو به این روز بیاندازن. و این گونه در برابر دادگاهی که آقای یزدی خائن که همه اون رو عامل بیگانه هنوز هم به شمار میارند، که امروز هنگامی که میرم باش گفته میکنم بگه هیچی یادم نیست، به محاکمه کشیده، خاطرات خلخالی رو میتونید نگاه کنید. سرلشکر خسروداد که هوانی روز را انداخت، درباره تیمسار جهانبانی زیاد گفتگو نمی کنم، سپهبد و جهانبانی همه میشناسن، با تاج طلایی، با همین همافرایی که درست کرد و اینا شدن شتر گاو پلنگ و رفتن، شماری رو بردن و شماری دیگر رو رخت اینها رو دوختند، همافرا رو تن یک سری کردن و بردن پیش آقای خمینی. اونها همه همافر نبودن بیچارا، شماری همافر بودن و اون دو افسری که راهنمای اینا بودن و امریکا بیشتر پشت پرده این، امریکا و انگلیس بود. به هر روی امروز دیگه اومده سنداشو چاپ کردن، کتابی که
درباره بهشت و جهنم نوشتند که درباره رژیم ایران نامش تو سرم نیست، ببخشید فراموشکار شدم. و یکی هم خود سندهایی که چاپ کردند که آقای کارتر چقدر پول داده و آقای سازگارا در این برنامه اینها بوده در این بده بستون ها و گفتند که در اتاق آقای خمینی پر بود از اسکناس. سرلشکر منوچهر خسترداد در 1306 چشم به دنیا گذرود، یعنی در 51 سالگی کشتنش. اینا هر دو در بین 50 51 57، چه نشاط چه بدرهی سردار کرد، اینها همه در سنین بودند که باید ارتشو می ساختن، ارتشیو که رضاشاه بزرگ پایه‌ریزی کرده بود، نمنمک اومده بود، جون گرفته بود و پیشرفت کرده بود. به گونه که بهتون گفتم همسایمون یک سرباز، یک سرهنگ ارتش سوریه بود که رژیم اسد، پدر اسد رو گذاشته بود، اومده بود در اینجا زندگی میکرد. این به من گفت شما میدونید کشورتون چه کرد؟ شما پنجمین ارتش نیروی زمینی ارتش های جهان رو داشتید، سومین نیرو هوایی جهان رو، یعنی پس از امریکا و روسیه ایران بود نیرو هواییش، همه رو ارمیان بردن. زیردریایی ها رو که ناخدا شاهروفر، ناخدا شریف رازی که امیدوارم هر دو تندرست باشن، و ناخدای دیگه که در تگزاس هستن زندگی میکنن، اینها سه فرماندهی سه نیروی دریایی، سه زیردریایی بودن که آقای خلخالی اومد گفت اینها رو نمیخوام. گمان کرده بود که گونی برنج و عدسه، نمیخوایم. و نمیدونست که چقدر هزینه میبره. اینا 300 400 تا کارگر دارن که چیز دارن، کارکن دارن که اینا همه باید کار کنن که سرویس بدن به یه زیردریایی، و اونها رو گذاشتن و رفتن اون زیردریایی کهنه روسیه رو گرفتن. یا هواپیمای F-16 و F-18 رو دادن، و اگر این سرداران نبودن و این هوانیروز نبود و ارتش ایران نبود که داشتن بقیه رو میکشتن در برنامه شاهروخی که بهش نوژه گفتن، اگه اونها نیومده بودن شاید ما الان کشوری نداشتیم همکنون. برای من یک یادمانده دارم از دوستی به نام جناب منوچهر ساسانیان که این نقاشی رو جلد کتاب من از زندیات منوچهر ساسانیانه. منوچهر ساسانیان گفتش که ما مناقصه بود برای کارهای تبلیغی ارتش و من برنده شدم. آب از دور تیمسار سرلشکر خسروداد رو میشناختیم، میدونی که تیمسار که میگیم تیمسار سرتیپ، تیمسار سرلشکر، تیمسار سپهبد و اینها میره بود بدین گونه است، یک عنوانه. خب زمان گرفتم، وقت گرفتم و رفتم پیشش. پیشش که رفتم گفتم که تیمسار راستش من برنده شدم و پول زیادی برای شرکت ما اومده، ما 1,000,000 تومان رو میخوایم پیشکش کنیم برای ارتش، هرچی میخواید بخرید. گفت یه نگاهی کرد تند و مهربان، تنها من بیادآور بشم که در اون زمان گویا سکه پهلوی در دهه 40 و ایناست 25 تومنه، پیکان 12 تومنه، پیکان 12 تومنه، و با این 1,000,000 تومان میشد 10 تا آپارتمان در جاهای گوناگون تهران یا 5 آپارتمان 7 آپارتمان در شمال شهر تهران خریداری کرد. گفت نگاهی به من کرد و گفت بذار جیبه برو برای جایی که درست خرجش کن، هزینش کن، و امروز هم پس از نهار بمون اینجا نهار بخور، با هم پس از کار من بریم اونجا. این بخوره نهار بخوره، سپس بیرن و پس از اینکه کار تیمسار سلشکر خسروداد به پایان میرسه میرن خونش. گفت رفتم اونجا به اندازه شرمنده و آزرگین و دل شکسته شدم که نگین. گفت در اتاق پذیرایی این مرد بزرگ 6 یا 8 صندلی عرج با یه میز عرج بود. یادتون صندلی‌های عرج ما داشتیم، ما هم تو اتاق پذیرایی ما از اونا گذاشته بودیم، نخستین که خریدیم از اونا بود. عرج آهنی بود، روکش هم نداشت. گفت در خونه این مرد بود و این مرد چقدر بزرگ بود و به من گفت ما از این پولا نمیخوریم، ارتش هم از این پولا نمیخوره. خب من به شما پیمان بسته بودم که نشون بدم فیلمی را از دوری رضاشاه که تازه ایران را افتاده، ایران آرزوش اینه که مشروطه بشه و پیشرفت کنه. 3 تا آرزو داره بگفتی مسکوب، زنده یاد مسکوب: پیشرفت، مدرنیته، امنیت و آزادی سیاسی. مسکوب زنده یاد میگفتش که 2 تا از این 3 رو به خوبی رضا شاه، امنیت و مدرنیته رو به ایران آورد. آزادی سیاسی رو ازش سخن نمیگه. چرا که ما امروز آزادی سیاسی رو میشناسیم چیه؟
این گروه‌های سیاسی ما که 38 سال در بیرون از کشور توانستن پیش هم دیگه بشینن. من یادم در دهه 60 در کردستان بچه‌هایی که همین چپ چیز بودن، چریک‌های فدایی خلق بودن، همدیگه رو می‌کشتن، مجاهدین خلق که لبافی نژاد و اینا رو در دهه 50 تو خود ایران پیش از این اشتباه بزرگ کشتن. در اونجا هم محمود اخوان بی‌طرف که پسرموش با من همکلاس بود، بروجردی در دبیرستان نصیرالدین طوسی گمان می‌کنم یا نه مهرگان بود درس می‌خوندن، ایشون از ما بزرگتر بود، بعد رفت چریک شد. شنیدیم که چون شهر کوچیک بود همه میشناختیم، شنیدیم در اونجا با همپالکیاشون دعواشون شده، محمود اخوان بی‌طرفش گفتن حماد شیبانی، هفتیر کشیدن برای هم دیگه. آیا ما امروز آزادی سیاسی رو میشناسیم که در اون هنگام میتونستیم آزادی سیاسی برامون بیارن؟ آزادی سیاسی رو به گفته امیرکبیر اون استش که میگفت من گمان کردم یه شاه دانا میخواهیم، امروز میدانم که مردم دانا میخواهیم. آیندگان درست میکنن این کشور رو نگاه میکنیم به این فیلمی که این رضا شاه کشور رو راه انداخته و کشور پیشرفت میکنه و میاد به دوران محمد رضا شاه و پس از آن میان آنهایی که نخبگان ایران بودن بسته‌بندی میکنن، میدن پیشکش به آقای خلخالی و آقای خمینی و آقای منتصری. نگاه بکنیم به این فیلم. نازنین گل من وقتیار، نازنین گل من همین وعده دهی امروز
و فردا آخ جان نازنین گل من آخ جان نازنین گل من. ایران گام به گام رو به سوی پیشرفت میده. ایرانی که در 20 شهریور 20 اشغالش کردن میخواد از بین بره. اگر اشتباه نکنم شاهبختی بود، سپه بود شاهبختی بود که ارتشو بی‌طرف اعلام کرد بدون اینکه با رضا شاه گفته کنه، سربازا رو ول کرد تو خیابون. میتوانست ارتش کنترل بشه، سربازا رو ریخت تو خیابون که اون سرود مرز پرگوهر ساخته شد که دکتر محمد گلاب داره رد میشه تو خیابون، میبینه سربازا سرگردانن توی خیابان و اینها رو میبینه دلش میشکنه، اشک ریزان مینویسه: ای ایران، ای مرز پرگوهر، ای خاکت سرچشمه هنر. و میاد و روح الله خالقی رو میبینه و گفتگو میکنن و گریان بهش میگه که اینو من دیدم و اونم این سرود رو میسازه. که این سرود شنیدن میگن که در زمان پادشاه چرا پخش نمیشد. دوستان این سرود برنامه آغازین هر روز ساعت 12:30 کارگر بود. برنامه کارگر با این سرود آغاز میشد همین سالها تا سال 57 که زندگیات بسیطی هم میومد، زبونش هم یکم میگرفت، درباره پزشکی برای کارگران گفته بود، میگفت نمیدونم هرچی بلاست چرا سر من کارگر بی احتیاط میاد. من از برنامه هایی که گوش میدادم از بچگی، برنامه خانم عاطفی بود، صوفی مهتدی بود و این برنامه در رادیو. دیگه بزرگم شده بودیم، راه شب و دیگه برنامه جانی داله رو میدیدیم از این برنامه. برای روزگار خوشی بود. من همچنان که میدونید در این فیلم دوری رضا شاه مردم به شادی رسیده بودن، قمرملوک میخونه و ملوک زرابی میخونه و آزادی زنان هست و پیشرفت میاد تا به دهه 40 و 50 میرسه. کسایی که یادشونه میدونن در دوری قاجار کسی ساز نباید بود، عملی طرب بهشون میگفتن، بد بود. ما وشان یا رقصندی زن نداشتیم، مردا رخت زنونه میپوشیدن و میرقصیدن. من خودم دیده بودم اینها رو، من خودم یادمه در بروجرد و در و اومد به جایی رسید که اون ارکسترای بزرگ داشتیم و امروز زنان ایرانی بیش از مردان به هنر روی آوردن و باور نکردنی پیشرفت کرده بودن. با یکی از دوستان هنرمندایی که دو تا گفتگو می‌کردم میگفت باور نکردنی پیشرفته اینها. خب من میخوام یه فیلم رو شما ببینید از دوران پیشرفت ایران، هنگامی که ملکی انگلیس که سپس وارو بود و نیرنگ زدن به ایران دست در دست دیگر جهانخواران، چون اینا همیشه بودن میخواستن نیرنگ بزنن، پادشاه نمیذاشت، کشور قوی شده بود، سر به سر نمیذاشتن، تا هنگامی که دیگه ما اون کرمی که از خود درخته آمدن، کنفدراسیون های بچه های نادان که امروز همه پشیمانن و یا کسانی مانند همین ابراهیم یزدی و اینها و سباقیان و اینها اومدن این بیچارگی رو برامون فراهم آوردن. این فیلم رو ببینید تا سخن یک بانوی ایرانی درباره فرزندش و پرداختن به فرهنگ رو براتون پخش بکنم. Persia was the last country to be visited on the royal tour. The Shah and Queen Farah were at Mehrabad, airport of Tehran, to receive Her Majesty and the Duke. In came the Britannia aircraft and another stage was beginning of the 20,000 mile journey. The Queen was returning the Shah's state visit to Britain, renewing the friendship between the two royal families and the two countries. Prince Philip wore Field Marshal's uniform to meet the Shah, who was in the uniform of Commander-in-Chief of his army. Miles from Tehran stands the mausoleum of the Shah's father, Reza Shah. In Esfahan, some older monuments were visited, including the wildly celebrated Masjid-e Shah Mosque. Persians claim it to be one of the most beautiful buildings in the whole world. And as Persia is a land of carpets, the way was carpeted as far as the superlatively beautiful silver and gold screen. The royal
royal visitors might well have imagined themselves back at the Taj Mahal. The mosque was built in the 17th century in a period when architecture in this fashion, at once ornate and inspiring, attained its highest achievements. The mosque is 300 years old, but in Persia, three centuries are but a short time. The ruins of Persepolis recall a civilization dating back perhaps 2,500 years. The city was captured and burned by Alexander the Great 2,300 years ago. Up the grand staircase, the kings of the ancient Persian Empire rode on horseback to enter the palace on ceremonial occasions. In its day, Persepolis, with its wealth and magnificence, was the envy of every country that was aware of its existence. It is a reminder today that Persia was a great empire when much of Europe was little more than savage. Persia has celebrated the 2,500th anniversary of the founding of the Achaemenid dynasty, which flourished in this wonderful place. Though glorifying in its past, Persia today is no less proud of its virile present. At the Amjadir Stadium, girls of the Reza Shah Kabir School gave a display of calisthenics in honor of the Queen. It is the Shah's policy to encourage physical culture in the schools throughout his dominion. Since he came to the throne, great strides have been made in education and in the general welfare of the younger people. Time now for the men to take over with a display of skill and strength. It certainly calls for strength to wield the Persian club. All too soon, Her Majesty's brief stay in Persia was over, and the great tour neared its end. In India, Pakistan, Nepal, and Persia, the Queen has left happy and abiding memories. Perhaps never in royal records has there been a more successful tour. من درست به خاطر دارم پسرم هنگامی که 12 ساله بود این رو بانوی به نام ستاره حیدری امروز در فیسبوک من نوشته بود هنگامی که درباره ایران گفتگو کرده بودم و درباره همین فیلمی که اینجا هست نمایش دوری رضاشاهی. من درست به خاطر دارم پسر من هنگامی که 12 ساله بود و زبان مادرش را با لهجه گفتگو میکرد از سواد فارسی که دیگه هیچی نگم بهتره چون نداشت، اما فقط یک بار با دیدن یک فیلم چند دقیقه‌ای از تلویزیون آلمان که درباره مسافرت پادشاه فقید بود آنچنان براشفته شد و پرخاش کنان به من و بقیه ایرانی ها که این چه انقلاب ننگینی بود که شما انجام دادید. یعنی پسر 12 ساله که ایران رو هرگز ندیده بود با دیدن یک فیلم چند دقیقه‌ای که تازه به تصور من همواره در غرب هم گفتاری مغرضانه همراه دارد به هویت ایرانی خود و ماهیت خاندان پهلوی پی برد و من به راستی متاسفم که نسل 57 چگونه
این جوانان و کودکان رو از اصل و ریشه خود دور کرد. پیش از این فیلم یا بیش از این فیلم باز یه فیلم دیگه هستش که من در دنبالی سخن بهتون نشون میدم که ببینید چه کردیم با خودمون و چه نکردیم. این بچه بزرگ شده و اون بچه دیگه هم، اون جوان دیگه هم بزرگ شده در یه جای دیگه که فیلمشو نشون میدم من بهتون. میگوید که بچه من در 12 ساله چگونه به خود آمد و این آن چیزیست که ما باید بهش بپردازیم. ما باید در زمینه های نیک و خوب به بچه هامون بیاموزیم، اونها رو با فرهنگمون آشنا کنیم و این کاریه که باید بکنیم. نگاه میکنیم به فیلم بازدید پادشاه و شهبانو، شاهنشاه آریامهر و شهبانو از فرانسه و دنبال سخن رو میگیم. دیداری که شاهنشاه و شهبانو از فرانسه می نمایند بین سایر دیدارهای رسمی که امسال از فرانسه شده بیمانند و بی نظیر است. جنرال دوگل با این کلمات به شاهنشاه در موقع پیاده شدن از هواپیما خیر مقدم گفتند. کشور فرانسه از بازدید شما یک دنیا افتخار می کند. کشور ما ایران را از قرنها پیش شناخته و می داند که شخصیت ملوکانه چه نقش مشکلی در نبرد امروزه دارند. فرانسه می داند که شاهنشاه تا چه حد به ملت خود علاقمند و از طرفی در جهان چه شخصیت ضروری برای برقراری صلح می باشند. در جواب سخنان رئیس جمهور فرانسه شاهنشاه فرمودند: ما خوشبختیم که خود را در این کشور که از مدتها پیش روابط دوستی داشته می یابیم. اتحاد ما برای برقراری اصول مشترکی که هدف زندگی ما می باشد پایه‌گذاری شده و برای این شرط بدون درنگ جان خود را می دهیم. در همان روز جنرال دوگل شاهنشاه و شهبانو را برای نهار به کاخ الیزه دعوت نمود. در اینجا نخستین فرصت برای صحبت درباره اوضاع سیاسی پیش آمد و در مدت این دیدار 3 روزه چند بار دیگر مذاکرات بر مبنای دوستی و نزدیکی بیشتر و محکم کردن روابط بین ایران و فرانسه گفتگو شد. در حالی که رئیس جمهور به همراهی خانم دوگل به استقبال شهبانو آمدند، هیچ کس در فرانسه دانشجوی ساده و بی‌آلایشی که 2 سال پیش در پاریس مشغول به تحصیل بود فراموش نکرده است. پس از صرف نهار، اعلیحضرت محمد رضا شاه پهلوی و ژنرال دوگل برای مذاکرات درباره همکاری بیشتر بین دو کشور ملاقات کردند. در همین وقت شهبانو فرح به دیدن پرورشگاه دولتی در یکی از بخش‌های پاریس رفتند. شهبانو زیباتر از همیشه حالت یک مادر جوان را به خوبی نشان می‌دادند. شهبانو پر از محبت دست به طرف کودکان ناشناس دراز می کردند. در چهره این کودکان حالت فرزند خودشان شاهزاده خردسال رضا پدیدار بود. سپس شهبانو به همراهی آقای آندره مالرو، نویسنده مشهور که وزارت امور فرهنگی را ژنرال دوگل به ایشان سپردند، به موزه ژودپوم رهسپار شدند. در این موزه معروفترین نقاشی های قرن 19 که پایه و سرچشمه تحول هنری امروز می باشد جمع‌آوری شده. در موقع خروج گروهی از مردم پاریس که شهبانو را شناخته و ابراز احساسات می نمودند دیدن موزه خاتمه یافت، در حالی که شهبانو با لایق‌ترین راهنمای خود از موزه خارج می شدند.
شب در کاخ الیزه رئیس جمهور و خانمشان مجلس ضیافت با شکوهی به افتخار مهمانان خود ترتیب دادند. در این ضیافت که میدان رقابتی بین شیک پوشی و سلیقه پاریس از طرفی و شکوه و جلال مملکت هزار و یک شب از طرف دیگر بود، کلیه شخصیت‌های سیاسی و سیاستمداران شرکت داشتند. مدعوین که تعدادشان بیش از 200 نفر بود، سر میز شام جا گرفته. سفره دستکار که ستاره‌های طلایی آن در نور 14 شمدان قدی نقره منعکس می‌شد، فرصت مناسبی برای شاهنشاه و ژنرال دوگل برای بیان پایداری صمیمیت بین دو کشور بود. روز بعد شاهنشاه و شهبانو توانستند از صنایع اتومبیل سازی فرانسه در کارخانه های پواسی دیدن کنند و در بین ابراز احساسات کارگران، در حالی که از تمام قسمت های کارخانه دیدن می کردند، توانستند مراحل مختلف ساختمان یک اتومبیل را از نزدیک دیدن کنند. کمی دیرتر در حضور شهبانو کلکسیون لباس‌های فصل زمستان نمایش داده شد و یک بار دیگر مد و سلیقه هنرمندان فرانسه مورد توجه قرار گرفت. در مقابل شهبانو، مدل‌های بزرگترین مؤسسات برش لباس یک خانم را در ساعات مختلف روز نشان دادند و بدین ترتیب مؤسسات بزرگ دوخت فرانسه از شهبانو که با ذوق و سلیقه نادر و به خصوصی معرف این هنرمندان می باشند تشکر کردند. در هتل کریون شاهنشاه و شهبانو در میان مجلسی که از نویسندگان و بزرگترین شخصیت‌های آکادمی فرانسه و آکادمی گونکور تشکیل شده بود، در مراسم اهدای جایزه هاشت لاروس به آقای کابولی، دانشجوی جوان ایرانی برای رساله‌ای که نوشته‌اند، شرکت کردند. در رساله آقای کابولی که به این جایزه نائل شدند، یادآوری شده که در موقع حفر کانال سوئز کتیبه‌ای پیدا شد که نقل از عبور 700 کشتی داریوش بزرگ از دریای سرخ به دریای مدیترانه کرده. همان شب در وزارت دریانوردی که پنجره‌های آن به روی میدان کنکورد باز می‌شوند، شاهنشاه و شهبانو مهمان کمیته جشن شهر پاریس بودند. شب شاعرانه و در این حال مجللی بود، شبی که قلب پاریس برای ایران میتپید. ولی حساس ترین لحظه این دیدار چند روزه هنگام افتتاح 7000 سال هنر ایران در کاخ کوچک است که اختصاص به این نمایشگاه داده شده. وزیر امور فرهنگی به استقبال شاهنشاه و شهبانو آمدند و به همراهی ژنرال دوگل اولین کسانی بودند که از این نمایشگاه بسیار جالب دیدن می کردند. در میان آثاری که حاکی از تمدن و عظمت و هنر کشور پهناوری است که نخستین آثار تمدن آن
در زمانهای ما قبل تاریخ می باشد، در میان اشیای گرانبها و نفیسی که وجود یک ملت هنرمند و هنردوستی را که تمدنی را احیا کرده و تا به امروز نگاه گیتی به رویش تابان است آشکار می باشد. پس از این نگاه به گذشته، نگاه به گذشته دور افتاده، در حالی که بدون گسستگی به امروز برمیگردیم، دیدار شاهانه ایران همراه با خاطرات بسیار شیرین به پایان میرسد. خاطره ایران در قلوب مردم فرانسه پیوسته از طی قرنها پیش زنده و جاویدان بوده و با دیدار شاهنشاه احساسات پاک دو ملت به هم نزدیکتر شدند. برنامه پیشکشی به سرداران سربازان ایرانی رو برای این فراهم آوردیم که یادآور بشیم، فراموش نکنیم از کجا آمدیم و به کجا میخواییم بریم. فروهر رفتگان ما همراه ما هستند، به سوی رسایی میرند. نیروی پیشروندی هست که در گوهر انسان هست، انسانی که همه رو دوست داره، ترک و لور و بختیاری و نمیدونم ژاپنی و اینا نمیشناسه، انسان میشناسه. تا هنگامی که میرسه به میهن، میهن فرهنگیش رو پاس میداره، برای اینکه همه مردمان جهان رو دوست داشت، همه جهان رو دوست داشت، از خانه آغاز میشه. وطنداری آموز از ماکیان، از زندیات ده خدا. هنگامی که ما خانمون رو دوست نداشته باشیم، نمیتونیم کوچه و برزنمون رو دوست داشته باشیم، نمیتونیم شهرمون رو. گام به گام پیش میرود. هرچه انسان از مادرش، خواهرش، برادرش، خواهرش دلگیر باشه، باز دوستش داره. میگن که استخون همدیگر رو دور نمی اندازن. پس این دوست داشتن به ما یاد میده و ما نشون بدیم که چه کسانی که ارتشیان بوده و پیشینشون رو من به ویژه در شاهنامه نگاه میکنیم، در زمان جمشید که باز یک نیرنگی برای اون درست کردن، از اون دوره آغاز شد و این ارتش پیشرفت کرده، بالا و پایین داشته، فراز و نشیب داشته به گفته شاهنامه و تا امروزی که هست. کشور ما همواره باید ارتش نیرومند داشته باشه، چون ما در شاهراه جهانی هستیم. شما اگر دریای مازندران رو بالا بگیرید و این خلیج پارس یا دریای پارس و دریای مکران یا مکران رو پایین، که این تازگی ها چند ده هست بهش بگن عمان، این گذرگاه جهانه. یادمون باشه هرگاه ما شکست خوردیم، کشور ما شکست خورده، همه جهان شکست خورده. اسلام ایران شکست خورد و روم جهان شکست خورد. مغول ایران شکست خورد، همه جهان شکست خورد. در دوره خمینی ایران شکست خورد، در دهه 57 جهان شکست خورد. امروز همه دردسرها هست و در برابر آتیلا ایران شکست نخورد، اروپا شکست خورد. ایران شکست نخورد، جهان شکست نخورد و ایستادن. پس بیاموزیم ارتشیانمون رو بزرگ بداریم، به دیدار ارتشیانمون بریم. سرباز یا استوار بابایی و استوار نامشون رو گفتم، استوار بابایی و استوار لشکری که دوتا خیابانم به نامشون بود، گویا اینها ورداشتن که در سال دهه 40 خواستن شهر رو ترور کنن و شمس آبادی، همین اسلامی ها تحریکشون کردن، اون دوتا خود رو به کشتن دادن که ایران اینی نشه که اینک شده. تازه اون روز اگه میشد بیچاره میشد، چون هنوز به دهه 50 نرسیده بودیم پول دار بشیم. اونها لشکری بابایان، سربازان دیگر در جلفا آرامگاه های سرباز گمنام، در خرم‌آباد میتونم هست آرامگاه سربازان گمنام، کشته شدگان جنگ ایران و عراق و به ویژه جهانبانی، رحیمی، بدرعی، نشاط، خسرو داد و همه سربازانی که در نوژه از میان رفتن، حقی یادم رفته ببخشید، همه نام ها در ذهنم نمیمونه، کار زیاده، خب منم دیگه 20 سالم نیست محقق. اینها همه رو امیدوارم به دیدنشون برید و روزگارتون رو خوش داشته باشید. این نامی که بانو نوشته بود، یک جوان دیگه هم گفتگویی داره. به سخن این جوانم که انگلیسی از زیرنویس پارسی داره گوش بدین، که پس از اون من بیام برای بخش پایانی سخن در کنار شما باشم. Question for you. What would you do
If you found out about a brand new holiday that everyone else already seemed to know about? What if, as an adult, your parents sat you down and told you about Christmas for the very first time? You'd be pretty upset, wouldn't you? Well, that's what happened to me, and it led to me eventually becoming homeless. Thought I would tell you about that today. Now, I first want to say to all the people who are from out of town, I was born and raised right here in Reno, Nevada. So I knew everything that you guys know. I was very happy. I was very comfortable. I went to the University of Nevada, Reno. I graduated, and then I wanted to pursue comedy. So I went to Los Angeles, and that's where I found millions of other Persians. And they accepted me, but I didn't know anything about it. I had to learn about my culture in my mid-20s. There were now stereotypes I had to fit into. I never had stereotypes. I'd always been regular white, but now I had some cool stuff. Like, Persians are known for expensive clothing, Mercedes-Benz. I was happy to be in Los Angeles. I was doing a lot of stand-up comedy shows. Persians kept inviting me to do their private events. And one of my buddies said, hey, what are you planning on doing this year for New Year? I said, well, it's March. I think we have 9 months to plan. I don't know if this is a priority right now. He said, no, you idiot. I'm talking about Persian New Year. And I said, what? He said, you don't know about this holiday? And I didn't. Turns out Persian New Year is like the greatest hits of all holidays. It's Thanksgiving, Christmas, Easter, all rolled into one. It's a birthday party for Mother Nature. It is awesome. And my dad never told me about it. I was pretty upset. I felt like he owed me about 25 years of back holiday child support. Kids get gifts, they get candy, they get new clothes. I experienced none of it. But instead of getting mad, I decided to go learn about Persian New Year. And as a comedian, it was kind of easy. I set up 17 different shows across the nation, including Canada, Florida, New York. I said, I'm coming, I'm going to do comedy there, I'm going to bring some cameras, I'm hiring a whole crew, we're making a documentary. I want to invite other people to learn about Persian New Year with me. Pretty good idea. The problem was I could not afford any of that. So I had to make the ultimate sacrifice, which I was recently told is dying in battle. I did not do that. So I made the second most ultimate sacrifice. I became homeless. I figured that would help my production budget, so I packed everything into a little storage shed. I stayed with friends and family when I needed to, but my life was going to be on the road for the next 6 to 9 months. That is how I got a bigger budget to hire a cameraman, the crew, the editing, the software, and I was going to make the movie. And what I learned about this in my travels was each stop, I learned something new about what being Persian is. And it was pretty interesting. Persian Empire was responsible for innovations that we all still know and use today. So it's not that weird, this weird far-off Middle Eastern culture. As a matter of fact, they're responsible for the windmill, brain surgery, pajamas. We know about that stuff. Better yet, the birthday cake, ice cream, fruit punch, and the tambourine. So hey, you can't party without Persians. They started this stuff. Or more recently, Hot Pockets and eBay. I don't recommend buying Hot Pockets on eBay, so don't get that confused right there. It was actually fascinating, and that's just the stuff about the culture. But what I learned about the holiday was even more interesting. The holiday is celebrated by over 300 million people worldwide. How I never heard about it, I don't know. I wasn't paying attention. Barack Obama, George Bush, they've all addressed it each year in a presidential speech. And more importantly, the little facets of the holiday are stuff that are not that uncommon to us today. For instance, one of the characters of Persian New Year, or Nowruz, as it's called, is a guy that has a gray beard. He brings candy and gifts to the children that behave. His name is Amu Nowruz, or Uncle New Year. Does that sound like anyone we kind of already know? Well, that's Amu Nowruz, and, well, that's the guy we're familiar with, Old Saint Nick. So if this was Us Weekly magazine, we'd say, who wore it best? I don't know who wore it best, but I do know who wore it first. Amu Nowruz predates Santa Claus by 3,000 years. The next thing you'll find when you go to a Persian New Year event is grass on a table when you walk in, and then painted egg next to the grass. The grass represents rebirth. The painted egg represents fertility of the spring New Year. Does that sound like anything we might have heard of? Yeah, Easter. It predates Easter by about 3,000 years. So I was very excited to learn this stuff. It was pretty cool that my dad never told me about
Persian New Year because I got the chance to experience it on my own as an adult and maybe appreciate it a little bit more. I was given advice from celebrities and scholars all across the nation. It was probably one of the best years of my life, and eventually I ended up making the movie that I wanted to make, Nowruz. The best part about it, I submitted it to a few film festivals. It ended up winning a huge prize, so I was pretty excited about that. خب برنامه پیشکشی به دلاوران ارتش ایران رو هم به پایان میبریم. بسیاری از دوستان از من پرسیدند که چرا تو همه کارها رو کنار گذاشتی و پرداختی به کارهای کودکان و برای آموزش جوانان و نوجوانان کار میکنید که کتابهای آموزشی بخش عمده ای هست که داره در میاد و 4 تاش در اومده، 5ش زیر نقاشی و چاپه و 6ش هم در میاد که دوره آموزشی 1 تا 6 در دسترس همگان باش. و این کتاب ها رو میتونید از روی فیسبوک یا شاهنامه و ایران @gmail.com یا bookbook@maziarqavidel.com از خود من درخواست کنید یا از تلویزیون دریافت بکنید. من پیش از که پایانم ببرم چون یادم میره از بانو سارا و همکاران در تلویزیون بسیار سپاسگزاری کنم، از آقای وطن خواه که بسیار زندگیشون رو این کار گذاشتن سپاسگزاری کنم، از بانو مهناز و همه اونهایی که اونجا کار میکنن و همه تلویزیون های دیگه که در راه ایران کار میکنن. راستش رو بخواید من باور دارم برنامه تلویزیون هایی که بشکن و بالا بندازم میگم میکنن، باز اونم به گونه ای به درد ما میخوره اگر درست بهره برداری کنیم، یعنی خودمون رو دست تلویزیون ها ندیم، از اون بخش های برنامه هاشون به مردم بگیم شادی چی هست، دانستن و آگاهی چی هست، یعنی از هر جایی میتونیم بهره ببریم. خب دوستانی که میپرسن چرا من همه زمانم رو گذاشتم و شاید پیرامون 20 ساعت در شبانه روز من کار میکنم برای این، برای اینکه ما بدهکار این فرهنگ هستیم، برای اینکه این جوان نیاد هنگامی که 12 سال است خروش بکنه چرا من هیچی نمیدونم، یا این جوان دیگر که در امریکا بوده هنگام 20 سالگیش بیاد و بگه که چرا منو با فرهنگ ایران آشنا نکردید، و هنگامی که با فرهنگش آشنا میشه به چنان پیشرفتی میرسه که به گفته خودش جبران میکنه، بازسازی میکنه همه اونهایی رو که از دست داده بود، و به گفته خود 6 ماه تو خیابون خوابید، تو ماشین خوابید تا بتونه پولش رو پس انداز کنه برای اون فیلم برداری که برنده هم شد. نابرد گنج رنج میسر نمی شود، مزدان گرفت جان برادر که کار کرد، از سعدی بزرگوار هست. کتاب رو گفته بود میکردیم و کارها رو، کتاب داره دست بچه ها میرسه. من بسیار سپاسگزارم که دوستان زنگ میزنن، با فیسبوک گفتگو میکنن، ایمیل میفرستن و مهر بکنن درباره کتاب‌های آموزشی و کتاب‌های دیگه. مژده بدم که کتاب داستان سهراب و گردآفرید که این رو ما به 2 زبان فارسی و انگلیسی گزارش کرده بودیم و داریم، این فارسیش هست و این سوئدیش، به زبان بلوچی نیمه گرد آمده است و به زبان انگلیسی هم داره ویراستاری میشه که امیدوارم در سفر امریکا با خودم بیارم. من در رژی سی همین ماه آپریل در نیویورک خواهم بود همراه با رژه ایرانیان در نیویورک و گویا گفتگوی هم در اونجا داشته باشیم. ببینیم برنامه چگونه پیش میره. و سپس از 10 ماه می در لس آنجلس هستم در کنار دوستان و سروران و برنامه ها هم اونجا از استودیو کار میکنیم. شاید برنامه بازی هم داشته باشیم که دوستانی که دوست دارن در یک برنامه یا 2 برنامه به تلویزیون بتونن زنگ بزنن، یا اینکه پرسشی هست اگه بفرستید که من اونجا بتونم همراه خودم داشته باشم و پاسخ بدهم. کتاب هایی که کار شده به دست بچه ها رسیده در جاهای گوناگون جهان بسیار پیشباز کردن. این کتاب ها امروز برای ایرانیانی که در کردستان عراق هستن، که اون کرد همه ایرانیانن، همه کرد، هر جا کرد هست اونجا ایرانه و ما ملیت نداریم، ما یک مردم یا ملت داریم اونم ایرانه. همه اینها تیر و تبار هاست. دوستان گرامی فراموش نکنند که این ملیت از جای دیگه آمده که ما رو ویران بکنه، به کار نبرید. به ویژه اونایی که دستی به هنر دارن و یا دستی به نوشتن دارن یا به سخن دارن. من 2 تا کارو که بچه ها این کتاب به دستشون رسیده شادیشون رو نشون میدن
بهتون نشون میدم و روز و روزگار خوشی رو برایتون آرزو میکنم. بدرود تا درودی دیگر. در پایان باز هم درود میفرستم به همه ارتشیان ایران، ارتشیان ارتش شاهنشاهی ایران از دوران هخامنشی، ماد هخامنشی میاد، رادمان ماهک، بابک خرمدین، مازیار قارک، زیاریان و همینطور میاد سامانیان تا برسه به رضا شاه بزرگ و سربازان اون، ارتشیان اون، ارتشیان محمد رضا شاه و آنهایی که در راه میهن جان باختن. بدرود تا درودی دیگر. منم آرش چنین آغاز کرد آن مرد با دشمن. منم آرش سپاهی مردی آزاده به تنها تیر ترکش آزموم قلبتان را اینک آماده. من دویدم نسب فرزند رنج و کاو گریزان چون شهاب از شب چو صبح آماده دیدار دلم را در میان دست میگیرم و می افشارمش در چنگ. دل این جام پر از خون را، دل این بیتاب خشم‌آور که تا نوشد به جام فتحتان در رد بزم، که تا کوبم به جام قلبتان در رز، که جام کینه سنگ است به رزم ما و رزم ما سبوه و سنگ را جنگ است. در این پیکا در این کا دل خلقیست در مشتم، امید مردمی خاموش هم پشتم، کمان کهکشان در دست کمانداری کمانگیرم، شهاب تیز را تیرم، ستیغ سربرند کو معوایم، به چشم آفتاب تاورت شایم. من آتیر است آتش بر، من را باد است فرمان بر. درود ای واپسیده سو، ای صرف درود که با آرش را این آخرین دیدار خواهد. به صبح راستین سوگرد که آرش دم خود در تیر خواهد کرد. اما آرش همچنان خاموش از شکاف دامن البرز بارا رفت. وصفه او پرده های عشق پی در پی فرود آورد. آری آری جام خود در تیر کرد آرش، کار ست پاست هزاران دیغه شمشیر کرد آرش. تیر آرش را سوارانی که می راندن بر جیهون به دیگر دینیم روزی وصفه آن روز نشسته بر تناوت ساقه دویی برو دیدن و آنجا را از اون پس مرز ایران شهر توران باز نامیدن. آفرین. ای ایران ایران، دور از دامان پاکت دست دگران بدگوهران. ای عشق سوزان، ای شیرین ترین رویای من، تو بمان در دل و جان. ای ایران ایران، گلزار سبز دور از تاراج خزان جور زمان. ای مهر رخشان، ای روشنگر دنیای من، به جهان تو بمان. در روح و جان من میمانی ای وطن، به زیر پافتدان دلی که بهر تو نلرزد. شرح این عاشقی ننشیند در سخن، که بهر عشق والای تو
همه جهان نیرزد.